حمزه حرف منو بشنو. مامان بس کن دیگه. حمزه خودتو کنترل کن. لطفاً. حمزه بیا اینجا بشین اینجا. مامان ول کن دیگه تو رو خدا. حمزه من برات تعریف میکنم. بیا بشین. مامان خواهش میکنم نکنین. بشین اینجا پسرم، بشین. به منم بگین بالاخره چی شده؟ جگرگوشم امروز دنیا رو سرش آوار شد. منم توی این وضعیت نمیتونم تنهاش بذارم. یعنی چی؟ میکنم. کسی خونه هست یا همه توی گوشاشو پنبه گذاشتن؟ مامان مسئول زای خدا ول کن. بشین حمزه، تو نمیتونی مانعم بشی. من دیگه ساکت نمیمونم. یکی اینجا بیاد ببینه. جلیل همتون کجایین؟ پسرم بدبخت شد رفت. حمزه کافیه، خودتو کنترل کن و ناراحت نباش، مخصوصا برای زنی مثل حاله که به هیچ وجه. حاله کجاست؟ چی شده؟ اتفاقی براش افتاده؟ خیریتی است؟ حمزه تو بگو بهم حاله کجاست؟ این چطور بگه؟ دارین میبینید که پسر من داغون شده. این اون مردیه که زنشو با معشوق زنش توی خونش گیر انداخته. چرت و پرت نگو شهناز. اون با تو رفته بود، از من اجازه گرفتی و اونو با خودت بردی. آره با من رفته بود، اما با خرم گیرش انداختی. خرم؟ آره عمه، خرم. حرف من درست اثبات شد. زود باش حمزه، به مامان بزرگت بگو. هر چیزی رو که به چشم خودت دیدی براش تعریف کن. بهش بگو که چی دیدی و اون دوتا چطور با هم. مامانو چی؟ تو هنوزم به فکر آبروی اون هستی، اونی که آبروی تو رو حفظ نکرد؟ مامان بس کنید لطفا. من چه چیزایی که تحمل نکردم، همه به من چه حرفایی که نزدن، چقدر منو تأخیر کردن، منو دیوونه گفتن، حسود گفتن. اما دیگه ساکت نمیمونم. من دیگه حرف میزنم. من با صدای بلند به همه دنیا تعریف میکنم. تو هم باید منو همراهی کنی و با من یک جا حرف میزنی. من به حرف تو اعتماد ندارم. من نه حرف تو رو میشنوم نه حرف پسرتو میشنوم. حال دخترم کجاست؟ اون کجاست؟ من اونو با تو فرستادم. حال کجاست؟ بگو کجاست؟ مامان بزرگ، مامان بزرگ. حال عزیزم. مامان بزرگ من خودم نرفته بودم، بهم اعتماد کنین، من خودم نرفته بودم. حمزه به من اعتماد کن، من خودم نرفته بودم، من تنها نرفته بودم. هنوزم حاله؟ هنوزم بهت اعتماد کنم؟ آره هنوزم حمزه، چون ایشون همه این نقشه رو کشیده. به من اعتماد کن. زنمو بهم گفت من به مامان بزرگ بگم که پیش دکتر میریم. من نمیخواستم برم، من دلم نمیخواست جایی برم، ولی زنمو بهم گفت. آره این نقشه من بود. من منکر این حرف نیستم. من دارم میگم. میخواستم چهره واقعیت رو به همه نشون بدم. میخواستم به همه بگم. بگو حمزه، بگو چی شنیدی، بگو چی دیدی. کی شنیده؟ تو چی داری میگی؟ چی بهش نشون دادی ها؟ همین که من دروغ نمیگفتم عمه. نوه شما و اون خرم. ادامه ندین مامان لطفا. آره تو مثل همیشه دروغ میگی شهناز. تو هنوزم دروغ میگی. من نه حرف تو رو قبول دارم و نه حرف پسر تو. حاله من همچین آدمی نیست. بگو حاله، به من قسم بخور. لطفاً بگو که تو با اون خرم هیچ ارتباطی نداری. بگو همه این حرفا دروغه. آره حاله، بگو. به جون مامان بزرگت قسم بخور. حرف بزن حاله، تو رو جون من قسم حاله. بگو. حاله
من ازت پرسیده بودم حاله. من ازت سوال کرده بودم. تو چطور جرأت میکنی بیای خونه حمزه من؟ باید توضیح بدم. چیو توضیح میدی؟ حمزه من چیو توضیح میدم. میدی؟ حمزه گوش کن. چیو میخوای توضیح بدی؟ یکی مانعش بشه، مانعش رو نگهش دار حمزه. من دیگه مانعش نمیشم. سر این قضایا مرد حتی میتونه قتلم بکنه. بکش اینو حمزه، بکشش. حمزه لطفاً به حرفم گوش بده. باید بری بیرون. به این طرف. محض رضای خدا از اینجا برو. محض رضای خدا از اینجا برو. برو از اینجا. بس کن، بس کن. برو دیگه. الو، سلام علیکم. بله، خورمم. باشه، درسته. خداحافظ. بریم حمزه، با من بیا.